سلام بنو نوگک ما. سلام کاکا اسد. علیکم سلام. زنده باشی قند کاکای. شنونده‌های خوب خورشید فم سلام. نام من خدا. نونوگک هستم و برنامه صندلی را تقدیم شما به افتخار میکنیم. نونا. خیلی خوب. خب اگه گپایتان خلاص شده باشه دیگه بیاین که صندلی همه تو گرم و داغ. الله چقدر زیبا گفتی. بیار یک چایک سوزم خیدم کنه بیار زن. آقا جان. دلیبی آوردیم دلیبی. الله جلبی آوردی نوازی جلبی قندم راست میگه. جلبی آوردی جلبی آوردی. خب خیر امروز خود جلبی رو بخیر نوش جان میکنیم. باز روز دیگه باز من براتان چی میارم بچه میفهمی؟ چی میاری پدر؟ باز برای اولادای خود من علیم میارم. ما سفته علیمت رو. آی زنده باشی. ما حلیم از یاد خوش میارم براتان علیم ما هم خیلی میارم. خوش دارم بله. بسیار زیاد مزه خب میده. بیشینین دیگه در جایکایتان بیشینین آرام. بیا نواسی کنم پالوی بیبی جانت بیشی. پالوی بیبی جانت. گوش کن، گوش کن. قصه مایی کس نیست. گوش کو جان جیگرم را دوگه که مرام خب بیار خودت نی؟ خواستن در قصه ما هیچ نیستن با ما جای نماندین. نه بیا خب گوش کو پیش از من پالی سوزن مادر جانم میشینم. بیا دختر نازنینم اولاد قندم بیا پالی من پیش خمون تا پیش از ششتن گفتم برام را دوگه که مرام بیار که باز میشه که من میارم پدر. خب نه برو جان پدر اون فونفونک تو بیارم. مرام بیار بچیم که یک دقیقه فونفونک گفتی تو کار کنیم یک دقیقه کام رادیو رو روشن کنیم که چه خوب آهنگای را میمانه. خوبه. پدر جان چطور است که لالا اسد که برات رادیو را آورد امو خورشید بگیریم یک خواندنکای بسیار خورشید دارم میگی. رو بشنویم. بالکل ما هم نظر هستم میگن که خوب میکنی برام آهنگ امروز؟ بالکل قصه میکنم براتان قصه ها و میگه خوب آهنگای قدیمی رو هم نشر میکنه خورشید راست فم میگه. باز بشنوین اولادای گلم بشنوین. خود حال آرام باشین که صندلیام گرم است. اول یک دونه خواندن بشنویم. آرام این دیگه چپ مرا بچیم رادیو را که من بلندش کنم که ببینم که چی میگه کدام خواندن است بچه. بشنویم چو باش دیگه خوارم. نه بشنوین دیگه. باش تو که حالا دیگه وقت غیبت است. ما برتان یک قصه میکنم خوب اما غیبت نیست. من دختر خوب هستم. امروز خلیل دیدم در کوچه مادر یک پاچش تا بود یکیش بالا. هیچی بالا پوشیده بود. مواری بود. نواسی گلم از غیبت کده بسیار کارهای خوب دگام است که باید او کارا را یاد بگیریم. ای گپا چیز که یاد گرفتی دل هر کس که هر چیز میکنه اگه پاچش تا بود یا بالا به تو غرض نیست. نواسی گلم حتما او نفهمیده که تو شده از جای ازی که تو آمدی اینجا غیبت کردی میرفتی برش میگفتی خلیل جان پاچه تا و بالاست که او پاچه خدا جور میکرد دیگه که سرش گپ نمیزد. بیبی جان یک روز من قسم نونو گفت نه یه همسایه پالیم و معلم فهیم تنبان خدا چپه پوشیده بود. بچیم اولاد گلم نواس گلم نونوگه که نازنین آقا بانک بگویم بان بچیم که بسیار بعد از غیبت کردن مثل که گوشت یک برادرت میخوری اونو تر بعد است. کوشش کنین میفهمی چی کردم. اولادای خب گلم من گپ من خلاص نشد نموندی نه. بگو که اینه گپ من رفتم سلام کردم گفتم که معلم صاحب هیچ فکرش نشد. پیش رفتم استادش کردم کلگی سایل داره دیگه سایگش اشتباهی مرا گفت چی گپه گفتم چپه پوشیدی گفت بیادر حال می آمدی سم سایی مرا گوشه استاد میکنی در سر چارهی چیخ میزنی که چپه پوشیدی. راست میگه بچه راست گفته دیگه اگه یک گپ را به یک کسی میگی بلند صدا نمیکنی. فکر نبود میخوا گرچی که باز اسد جان بچه گکم ای گپا چیز که شما میایین در خانه یاد میکنین پیشوری خوارکایتان پیشوری بیادرکایتان ای گپا بعد از بازی هم یاد میگیرن. نونو قصه بیرون نکرد من گفتم یک بچه گلم گرچه که غیبت نیست غیبت کردن او است که یکی را بد بگویی که فلانه اینی تو را از در پشت سرش گپ بزنی. این غیبت کردن است
و غیبت کردن مثل که پیشتر هم براتان گفتم ای در اسلام بیخی من است. فقط گوشت یک برادرت میخوری، گوشت خوردن یک برادر است. یا در یک محفل میشینن حال دیده باشی جوانا و زنا و دخترها و یا که در یک محفل شیشتن بجز از اینکه یک چیز یاد بگیرن یک چیز از یکی دیگه بیاموزن چی میکنن؟ غیبت یکی دیگر. به خدا فلانه چطور بود؟ به خدا دیدی چی بلا آرایش کرده آمده بود؟ بابا جان تو بگی یک زمامه کو خیر است. ما نه یک گپ دیگه جان ببین از پیش بلقه ورده. دایره ورده بگو دایره ورده دایره بگو بچین دایره پیش بلقه بیا یک دایره من دایره بزنم من دایره زدن خوب یاد دارم. بگی بچیم بگی دایره بزن بگی دایره بزن میخوانه بابا زنک خواندن که خوب بخوان. یا خواندن است. چی است؟ الله پدر مریض است. نه سربت بیا کنم مریض نیستم. آیه صندلی خو گرم از بابا جانتون چی کردن؟ برای شما نازنینکای خود و گل سیب بخورم. که بسیار سابقه است. باش که براتان بخوانم بشنوین که چطور است. بخوان بابا بخوان ما چک تک کنیم. چک کم کنین و شما هم کده ما بخوانه. یک بازی نکنم. نه چرا صندلی رو چپن میکنی؟ اون دفعه پای من سوختنده بود. خود سعی که تو گلت شوخیات بچه این باز خوشم نمه. پایا که نواسیم خوب شده کریم دندانم زده بودم امو دقیقه که سوخت کم ترش کردم باز پولی که انداختم بیخی خوب شد. شکر که خوب شده بخورین دیگه مختگی زود کده خوب. بیبی جانتم کده من یک در یک زمزمه میکنم. بگم فونفونه باید باید فونفونه کم میکنه و فونفونه کم بره از فونفونه کم میزنیم بچه برو صدقه نواسده بزن دیگه خیلی خب برو شب کجا بودی گل سیب میاد شب کجا بودی گل سیب میاد پیش یار خود گل سیب میاد پیش یار خود گل سیب میاد وا گل سیب گل سیب گل سیبم گل سیب وا گل سیب گل سیب گل سیبم گل سیب جانا نگه کم قدر با گل میمانه گل سیب میاد را گشته نکای داغا با دل میمانه گل سیب میاد هر کس که در بالین تو سر میمانه گل سیب میاد با نازک رشمه تو در میمانه گل سیب میاد شب کجا بودی گل سیب میاد چاش کجا بودی گل سیب میاد بابا گل سیب گل سیب گل سیب هلا بابا نگرم اینو میتونم هلا سرخ و سفید گل سیبم گل سیب یک تا خسکن نده بیبیم خسکن مرا بچه بچه گله میگه با چیز که میزنی تو اینا جان بابه خود مگه من این تونفونه که تو که بیش بلقای ببیم خوب بیش بلقوره من خاطر گفتم که بیش بلقوره باش که بزنه داریه بزنه گفته یگان تا چی میگن نامسه؟ دایره بچه دایره بی پدر جان دایره خو مزدم کل هوش فکر شما طرف بی جان طرف مادر جانه اینا نو جانی هم خواندن تشکر بابا جان ما میگم دستک درد نکنه خیر ببینی دستکای درد نکنه خو حالا بگیرینی چای نوش جان کنی چی یک چای دار مزدار براتون من خورما میخورم خورما اینه برات میخورم بچه یام خورما آقا تو تنها تنصب کده میری
خیلی چطور کنم نواز بچه گلم بابا جانشان چی میخوره؟ اینه بابا جانشان بابا جانم دواست به خاطر فونفونک خود میخوره تخ نکنه. بابا جانتان کم مریض است. من روز بر بابا جانتان امشب یک آش مزدار تیار میکنم که دردای دارم بابا دوا باشه. از ماشای سابقه من خب بابا جانتان زیاد دوست دارم. حالا صدقیت شو میفهم که دوستم داری. من شوله میخوایم. تو خود نواسی گلم هستی بر تو شوله پخته میکنم. با ما بی جانه کمک سمنک خیلی پخته کن. وای دیگه شما چرا خدر فرمایشایتان زیاد شد؟ در این وقت خود سمنک نمیشه. بچه گلم وقت سمنک دوره. حلوا حلوا برات پخته میکنه بچه. بابا جان تو چرا خود داری که من از بیرون بیارم؟ من به کبرستم بچه. چیزی که باشه میخورم. جان بابا بر من چرا هیچ کس چیز پخته نمیکنه؟ با بیبی من از بیرون ماهی میارم من. بیبی جان با من چی پخته میکنی؟ من دختر گلم هر چی را که خوش داری هر چی را که خوش داری من به نواسگک خودم به دخترک خودم ماش پلاو پخته میکنم. نواسی ماماکه که دوست دارم. دختر شیرین مام دوست دارم. دخترم خود درس میخونه مکتب میره از او خاطر. بابا جان خیلی او برن آس پخته کنن. خب امی رادیوگه که در بلنکو خوندن های میمونه رادیو را نه صدایش بلند بانین که مام داشتپزخانه بشنوین. نه بشنوین. بیبی جان که خانی خالیم رفته بودیم خالیمشون چه قسم دیگ پخته کرده بودن بیخی هیچ نانشان رو مزه نمیداد. خدان و کوچه که خریده بودن پیسیش از کجا کرده بودن؟ پیسه دارن؟ من خو فکر نمی کنم دیگه یک رقم بیخی و معلوم میشن. خودشان ببینی چه قسم باز اکت کردنشان نسایی کن. هیچ اکت کردن از خوشم نمیه. میخوانی خالیم که میرم خو هیچ خوشم نمیه. خو ناق از خاطر شما دیگه در پیش روی از اون میگم خاله جان اگه نی خالیم شانه که میبینم هیچ خوشم نمیه. یعنی خو گمش کو دسترخوان آور کردنشان نسایی کن نان آوردنشان نسایی کن. اما جان همیش بیشتر در صندلی بیبیم چی گفت که غیبت نکنین کار خوب نیست. ای خو غیبت نیست غیبت هست. وی خیلی چیست دیگه. چی کردین چطور شد شده برخوردن گفتین من میارم پخته میکنم برای چه برازی گفتن چرا بچه باز میگن غیبت میکنین. دخترم راست میگن نواسی راست میگم. من خب پیشتر گفتمتون که این کار نکنین. نه بچم گفتم پیشتران براتان گفتم اولادای گلم که غیبت نکنین بسیار کار بد است. تاکید ما سر چی بود؟ سر غیبت بود. بله بابا جان راست میگی که نکنین غیبت که بسیار گناه داره. میگه کوچی قسم بود و قسم بود. دلش که بود بچه اولادایم چی کنه میشه با ما چی ارتباط داره. خیلی چرا دیگه غیبت میکنن کلگی غیبت میکنن اینمی غیبت باید کلگی مردم از خود دور کنن به خاطر از این که بسیار کار بد است. دخترم راست میگه هر کس باید از خود شروع کنه. ما را بدگاه چی میکنن اول ما باید غیبت نکنیم که دیگه از ما یاد بگیرن. اگه من جور نشم تو جور نشی او جور نشه دیگه هیچ کس جور نمیشه. اول تو از خود شروع کو باز دیگه هم جور میشن اسلام میشن. کلگی اسلام میشه اگر ما و شما از خود شروع کنیم. گفتی بی جانت بعد از او خانه کلش اسلام میشه بعد از او بیرون جامعه و میسیستم غیبت کردن بیخی از بین میره که کار بیخی ناروا هست. حتی بچه بابا جان امی پیشتر نگفتی که خدا جانم غیبت دوست نداره؟ پروردگارم غیبت دوست نداره. حتی ایره حرام گفته که فقط که گوشت پیشترم براتان گفتم نواسه گلم پیشتر متوجه نبودی گفتم غیبت کردن فقط خوردن گوشت یک برادر خود است یا از خواهر خود است. بسیار بد گپ. من دیگه این کارو نمیکنم. بیاز گوشت گوشتای ما را خوردی. آفرین دختر گلم.
پدر جان اسد کوچی گپا میزنه. اسد جان بچه‌م دیگه غیبت نکنه. بابا جان تو گفتی غیبت نکن، من گفتم تو گفتی که کسی غیبت میکنه گوشت بیادر خدا میخوره. نه دیگه نه بچه گلم، نه دختر گلم، تو هم گریان نکو. اسد جانم دیگه چیز نمیگه. هم گریان میکنه. نه بابا قلبش پایین مرا هم جیگر خون ساخته. نکنین اولادم جیگر خونی. نکنین بچین بابا جانتان مریض میشه. نکنین اولادم نکنین که جیگر خون میشه. بابا جان دختر تو هم کار نکو. بیبی جان اسد جان دیگه تو هم بسیسیم بیبی جان امو بیس بلقای تبیر که باز بابا فنفونه کده بگیره بخونه اگیسا. اول بابا جان یک قصه به ما بگویم. خوبه دیگه از امو خاطرات قدیمیت قصه کو بابا جانشان. آزاد بابا جان نه در دیگه قصه ازی شروع کنی که امرای بیبی مسکدا اسنا شدین. بچه او دفعه گفتم که کتی بیبی جانت چطور آشنا شدیم. تکراری میشه کم گفتی امو جان پدر اونمو را که دیدمش دم یک نگاه عاشق شدم دیگه. بس از بچه دیگه هر دفعه گفتنش باز خوبش نمیاد. جان پدر خیلی یک افسانه بگو بر ما. نه یک افسانه یا قصه هر چی که میگی من برات میگم جان پدر. بابا جان چون یک قصه بسیار خوب میگه که نواسگکای گلم دخترکم ازش یک چیزی یاد بگیره. خیلی کمک از زیر صندلی براین بچه‌ام که خوتان نبره. اینو تو کمک استوار بشینین به خاطر ازی که هر قدر که زیر صندلی اتور در آمده برین زیر رفته و گرم آمده خوتان میبره. نه نمیسوزین خدا نکنه. میگن که در زمانای قدیم یک نفر بود بالا شده بود سر درخت، در شاخچه درخت چشته بود و او طرف از سن درخت اره میکرد. یک نفر تیر شد گفت او برادر گفت نواسیم زودت که قضاوت نکوی بچه مثلا در خود اره میکرد. گفت بچه گفت چی میکنی؟ گفت که اوجا شیشتی. گفت اره میکنی؟ اون از نموجه گفت که تمی شاخچه خودت پایان خطا میخوری. گفت برو بیادر تارا رای و مرا رای چی کار داری که تما؟ ای ریش سفید بود، ای کمک پیش که رفت، ای راستی کمی اره کد که تمی شاخچه دمی زمین خورد. که خورد و شوای کده گفت اوگار شدم ای خدا چی کنم. دویده پشت از این نفر رفت. بیگفت بوده. اولادای گلم بیگفت بود. پشت از این نفر که رفتن گفت کاکا گفت تو بیا تو خوب فهمیدی که من مفتم. خیلی چرا بگو که من چی وقت میبرم. گفت برو بچه این پشت گپا نگرد، برو تو همیال مرده هستی. چرا گپ مرا قبول نکردی؟ این نفر رفت پشت راه خود. این نفرک رفت و دویده در قبرستانی خود انداخت که خیمه مردیم براستی. یک وقت در بغل قبر افتیده بود که همینجا یک نفر یک آدم دیگه تیر میشه و گیلنی روغن در سر شانهش است. پیپ روغن بوده. اما پیپ روغنه که بوده. این پیپ روغن در سر شانهش است دیگه. بسیار زله شده بچه. میاید دمی بغل قبرستانی که میرسه ای خدا میگه اینمیجه یک نفر می بود که اینمی پیپ روغن کتمت تا اونمو یک کاست که من میبودم را میبرد. گوش کو بچه یاد روغنم نداری. گوش کو بچه‌م که چی میگم. داریم نواسی. داریم شکر داریم. تو هم به چی چیزا فکر میکنی کارو بد است؟ روغن داریم سمنک نداریم. نه پخته میکنیم. نواسه گلم وقتش که رسید برات پخته میکنه بیبی جانه. قصه بالاخره این نفر از قبرستانی یک دفعه گفت کاش که کسی می بود که امیر کتما می برد. همین نفره که شاخه اره میکرد ای از قبرستانی یک دفعه دویده آمد گفت اینه ما کتت میبرم. گفت اوه تو خود مردی از قبرستان گفت خیستی؟ گفت نه من زنده هستم. گفت گفت بگی بچه خیلی میگه گلنه دمی پیپک تیر روغن مرا پیپک روغن مرا بچه دادان ما غیر تیل می آیا. گفت بگی امی پیپک مردم میگه تیل هم میخورد تیل سیاه بود وقتا.
دیگه تیل کنجد بود، تیل زغر بود، تیل زیتون بود، بعد چه منی چیزا بود. خب بالاخره همین نبوده، روغن بوده بابا جانشان، روغن بوده. خب بالاخره ایره در سر شانه خود این نفر میگیره و آستاستا روان میشه. ای صاحب روغن و غلا یا صاحب روغن که خرید آورده، ای آستاستا از پشتش میره دیگه. یک دفعه این نفر در چرت میره که خب اینالی روغنه که من رساندم ای برای ما 2 روپه میته. ای 2 روپه را که گرفتم میرم 2 روپه را یک دانه یک مرغ میخرم. این مرغ بچه مو خرزانی بود و فریمانی بود، ارزانی بود، 3 تنگه بچه، 3 تنگه را میفهمی؟ تنگه اینی حالا که حالا شما نمیفهمید بچه قران شانزاپولی که هست این تنگه میگفتن. 3 تنگه 1 دانه گو گوسپند میداد بچه. تنگه نداری فعلا دادی؟ نه بچه از چیزا نمانده. خب بالاخره این نفر دیگه در چرت که میرفت گفت که ایره که گرفتم امی 2 افغانی را 1 دانه مرغ میخرم، بازی مرغ تخم میته، تخمش چوچه میشانم، چندین تا چوچه میکشه، این چوچه کارم میبرم مرغ میشم مفروشم، پشتش گوسفند میخرم، بازی گوسفند ها چوچه میته، بالاخره رمه میشه و سب بچه باز بالاخره گو میخرم، گو چوچه میته، گو که کلان میشه سب گوارم مفروشم و میرم آروسی میکنم. بچه بیش بپو بیبی نفر میگم برم گوارم مفروشیم بیش بقو میکنم، آروسی میکنم یا توی میکنم. گفتی تو بچه بیش بقو ای خو میرم همین نفره که در چرت رفته بود. ما بیخی اوشون نبود، فکر کرده که بابا دیگه توی میکنم. نه بابا میگم یک دفعه که اشتباه کردم. نه بچه مرا خدا کتی بیبی جانت کنه و پودک کنه. بچه بالاخره این نفر چی میکنه؟ گوش که بچه ما هنوز جوان هستیم. اصلا گلتان یا گلتان نرستی میگنم اونه نسه گفته بالاخره چی میکنه این نفر؟ همه پاره شما هم کتی یک خوش قدتان یاد دارین که تو ما اصلا بچه منیم چیزا رو نمیفهمیدیم. شما نام خدا یاد توشیار هستن. چی میگن؟ تکنولوژی چی میگن؟ تکنولوژی از نوستک. خوی نفر بالاخره چی میکنن؟ دمی میگه که خو ایره که پیسه را گرفتم میرم توی میکنم و آرس خود در خانه میارم و چند وقت بعد صاحب 1 دانه یک بچگک میشم. نونوگک میشم. نواسی موارد من نواسی قاندم حتما نواسی موارد میخواسته لک دوست داشتنی دارم. وقتی که صاحب بچه شدم گوش کو بچه بود قسم میگن گوش کنیم بچه مواری بود خیلی خیلی بدرنگ بوده. نه مقبول بود که پرستان. بالاخره ای بچه از این کلان میشه و دیگه در سنای 7-8 ساله میرسه. بچهش دیگه فکر دمی خیال خود میگه. بچهش میگه بابا میگه 1 روپه بته. 2 تنگه اما 2 تنگه یا 2 روپه یا هرچی که هست. میگه بته بابا 1 شانداپولی بته بابا. یک دفعه می قفاق پس میبره پیش میبره کمی میزنه کمی پیپ روغن از سر شانش خطا میخوره. بابا جانش یکم زود قصه کن، زود قصه تا خلاص. پیپ روغن که از سر شانش گوش کن. پیپ روغن که از سر شانش خطا میخوره. این مردکه روغن والا ایران میمونه که چی شد روغنش چپه میشه. میگه چرا تو کدی؟ میگه او دیوانه چرا تو کدی؟ میگه دیوانه خودت تو رو چی؟ ما بچه خودت زدم. نمیجه بود که مردکه بیادر روغنک چپه میشه و دیگم بالاخره آنمون رقم خلاص شدی. اما قاسه خواه بوسه که ما را پرونا نگیره. سعیس کروناست نه. خب برو بخیر مقام نانا بخور. کل چیزا ششتیم پاک صفا خدا نکنه که شما را کرونا بگیره.
بان بچه بان بیبی جان گلش برو اما غم نان بخو بیار که بخیر نان بابا که من بخوره. میرم براتان نان میکشم، شما خودم مصروف بسازین، یک خواندن شرافت یا فرمانی خواندن یاد بشنوین، از طرفت هر چی که میکنین بکنین. از پرافت میگه بسنیم اینم اونو مشنویم. میگه ای نه مود آفرین بچه آفرین. نمیستید بابا شرافت پروانی. خب بخوان بابا زنک تا که خیلی من بخوانم. فونفونک دست میده دیگه. خو نه اونمو که خواندن خلاص شد، خواندن بیایه باز بعد از اون خب، آمدید نشد کنیم من آهنگا؟ میگم نه که بخاطر وقتم پوره شد، هم دقیقه سی نشد شد باز اینا من خودگه بیاین آفرین آرام بشینین، این آش گرم و مزدار. مرا تو همی بیبی جانشونم قاشق چوبی مرا بته که مکتم قاشق چوبی بسیار. خیلی ببینی دخترم خیلی نوازی قندم پفکو آفرین. نوشک جانتان بخورین باز بخیر برین خو کنین که اینما تو گرم شوین چون زمستان آمد. خدا خیر بته بیبی جانتا. تو یاش مزدار بود مادر جان، قربان دستایت صدقه دستایت چه مادر جان تو مزدار. من میرم ظرفا رو میشویم. خدا خیر بته. ظرفا رو میشویم. خدا خیر بته بیبی جانم. خدا خیر بته. خودگه دختره که میره ظرفا رو میشویه، صندلی رو هم جور کنین دیگه. اگه بیبی مستی کنم با ما تی وظیفه میتی؟ شما بابا جانت یک زمزمه کنم. این یک زمزمه میکنم براتان که دلتان چیز نگرده. باشه گپ دیگه بگویمتان. امی زمزمه را که بابا جانتان زمزمه کد براتان خلاص شد دیگه آرام خو شوین که شما نواسگه که گلم صبح کودکستان میره. باز ما بوتای بکتیم که بوتایم خواهن هستیم. نه مزاق میکنه نونو جان گلم مزاق میکنه. اینه دا پالی مسونه پایکاش لچه است. خب بابا جانش دیگه زمزمه کو برشان. اینه یک زمزمان براتان میکنم. ای تو ما تا به دلم قوتو تا به دلم، ای تو ما تا به دلم قوتو تا به دلم، سوخ و تیری شای جان خنده تا به دلم. مکن از من جدایی، مکن از من جدایی، مکن از من جدایی، مکن از من جدایی. بیا بتا بشر دل، های های بشر دل، ها بشر دل. آواره تو، آواره تو شدم بیچاره تو. ای تو در باور من، ای تو در باور من، ماه من نختر من، به تو تنها و غمین باش روشنگر من. توی عشق من و جان من. ای تو ما تا به دلم قوتو تا به دلم، سوخ و تیری شای جان خنده تا به دلم. مکن از من جدایی، مکن از من جدایی، مکن از من جدایی، مکن از من جدایی. بیا بشر دل، آی های بشر دل، آی بشر دل. آرام باشین نواسگه که من خو برده بستان از دیگه. احترام و سرخانه را ما بین خوردین میکنم، از بقم چین میکنم، میروم با باغ و بستان گل تین میکنم، از بقم چین میکنم. بابا از بگی دختر خاله به من نارست افسوس کل کاسا آش داره افسوس نونو گرده خواب است افسوس اگه دگام میخوندیم بیبی گه که بیچاره منو جای داره افسوس منتظر بابی نست افسوس بستان از دیگه بست. باره دیگه شما هم بخیر خو کنین. شوتان خوش، شوتان بخیر. بره بخیر بچه.